امروز میخوام اینجا براتون 2 داستان تعریف کنم. اول داستان پسرک شیطونی که با خواهرش دعواش میشه و بعدم داستان مرد دنیا دیده‌ای که سهامش رو در خطر سقوط میبینه. جایگاه این 2 داستان تو زندگی شخصی و کاری من، یعنی هر جا که رابطه‌ای وجود داره، مثل اون کاغذایی هستند که با آهنربا به در یخچال میچسبونن تا همیشه دیده بشن و فراموش نشن. این 2 داستان واقعی نیستن، از هیچ ارزش ادبی هم برخوردار نیستن، ولی به عنوان پیرمردی که از 19 سالگی تا 59 سالگی موهاش رو توی روابط بین المللی سفید کرده، باور دارم که پاشنه آشیل بسیاری از مشکلاتی که ما امروز تو دنیای امروز داریم تو همین 2 داستان نهفته است. خب داستان اول ماجرای پسرکیه که بعد از یه بازی پرهیجان تو یه روز گرم تابستانی خسته و تشنه وارد خونه میشه و مستقیم به سراغ یخچال میره تا یک آب خنکی پیدا بکنه، یه لیوان آب بخوره، تشنگیش رفع بشه. تو یخچال میبینه همه جور غذا و شیرینی و همه چی هست، ولی نه یه لیوان آب هست، نه یه میوه خنک که بتونه باهاش یه مقداری رفع تشنگی بکنه. همون وقت میبینه خواهر بزرگترش کنار آشپزخونه داره یک پرتقال رو با دقت پوست میکنه. میره سراغ خواهرش، بهش میگه تو میتونی از این همه شیرینی و غذا که تو یخچاله استفاده بکنی. این پرتقال رو بده من دارم از تشنگی هلاک میشم، میخوام این پرتقال رو بخورم، این تنها میوه خنک تو خونه است. خواهرش میگه نه، نمیشه، من همین پرتقال رو میخوام. اصلا من اول برش داشتم. یه مقداری با هم جر و بحث میکنن، پسرک تلاش میکنه پرتقال رو از دست خواهرش بکشه، پرتقال میفته زمین، تو دعوا زیر دست و پا له میشه. پسرک هم قهر میکنه، میره تو اتاقش، در میبنده رو خودش. مادرش از راه میرسه، میبینه دخترش گوشه آشپزخونه کز کرده، ناراحت. پسرش هم پیداش نیست. ماجرا رو از دختر سوال میکنه. دخترش میگه من میخواستم مربای پوست پرتقال درست کنم، داشتم پوست پرتقال رو میکندم که اونو خلالش کنم، مربامو درست کنم. این پسره از راه رسید، هرچی بهش گفتم من پرتقال رو میخوام، نیاز دارم، گفت نه، باید پرتقال رو بدی به من تشنمه. پرتقال رو از دستم کشید، افتاد زمین، زیر دست و پا له شد. حالا قهر کرده رفته تو اتاقش. مادره میره در اتاق پسره، در میزنه، به زور در وا میکنه. پسره میگه من اومدم خونه، تشنم بود، داشتم از تشنگی هلاک میشدم. هر چی به این خواهرم میگم این پرتقال رو بده من، برو این همه غذا و کیک توی یخچال هست از اونا استفاده کن. میگه نه، من همین پرتقال رو میخوام. اصلا به خرجش نمیره که من دارم از تشنگی هلاک میشم. منم رفتم عصبانی شدم، از کوره در رفتم، پرتقال از دستش کشیدم، افتاد زمین، دیگه همون شد شد. داستان دوم ما قصه سهامدار عمده یک کارخونه بزرگه. این سهامدار عمده ما یک منبع مطلع هم داره که خیال میکنه همه اخبارش دست اول و بسیار محرمانه است. این منبع مطلعش میاد سراغش و میگه دارن یک جنسی رو که شما داری تولید میکنی از چین وارد میکنن. این به این فکر فرو میره که خب اگر مهمترین کالای کارخونهش از چین وارد بشه، دیگه این کارخونه توان رقابت با اون رو نداره، بنابراین کارخونه چی میشه؟ کارخونه ورشکست میشه. خب این پیش بینی رو که میکنه، چه کار میکنه؟ شروع میکنه سهامش رو در بازار بورس عرضه کردن. میخواد تا قبل از این که این خبر محرمانه به دست بقیه شریکا برسه، سهامش رو بفروشه، پولش رو حلال کنه، بره یه جای دیگه این پول رو ازش استفاده کنه. روز اول یه مقداری از سهام رو به بازار عرضه میکنه. خب طبیعیه،
بازار میبینه سهامی وارد شده، خریدار جدیدی هم نیست، قیمت سهام یه مقداری سقوط میکنه. کارگزاراش میرن بهش میگن بله شما درست میگفتی، قیمت سهام داره سقوط میکنه. برای روز دوم تصمیم میگیره یه مقدار بیشتری از سهامش رو بریزه به بازار، بازار یه مقداری بیشتر سقوط میکنه. بقیه سهامدارای کارخونه نگاه میکنن میبینن هم بازار داره سقوط میکنه، هم سهامدار عمده کارخونه داره سهامشو میفروشه. میگن خب حتما این دوتا با هم دیگه یه ارتباطی داره دیگه. این سهامدار عمده یه خبری داره، میدونه که مثلا یک جای کارخونه ایرادی پیدا کرده، یک مشکل مهمی کارخونه پیدا کرده، بنابراین این کارخونه دیگه کارخونه سوددهی نیست. چیکار میکنن اونام شروع میکنن سهام فروختن. کارگزارا میرن پلو سهامدار اصلی، میگن آقا چه ذهن بلند اقتصادی شما داشتی، خودشیرینی میکنن دیگه، اونا که نوکر بادمجون نیستن، نوکر اینن. میگن چه ذهن بلند اقتصادی شما داشتی، سهام داره سقوط میکنه. آقا بقیه سهامش هم میریزه تو بازار. روز سوم سهام همه اومده تو بازار دیگه، خریداری هم نیست. چی میشه؟ کارخونه ورشکست میشه. خب این دو تا داستانی که من عرض کردم خدمتتون مدل ساده 4 تا اشتباهن که همه ما تو روابطمون مرتکب میشیم. این رابطه میخواد رابطه پدر و مادر با فرزندشون باشه، میخواد رابطه معلم با شاگرداش باشه، میخواد رابطه زن و شوهر با همدیگه باشه، یا میخواد این حوزه‌ای که من بیچاره گرفتارشم با اونم رابطه کشورها با همدیگه. تا زمانی که ما با خودآگاهی و نگرش انتقادی به افکار و رفتار خودمون دقت نکنیم و نپرسیم که کجای کار ایراد داره، همیشه این اشتباه رو تکرار خواهیم کرد تو همه این روابط. اون وقت این اشتباهات ما به فاجعه که منجر میشه، به زمین و زمان فحش میدیم، به زمین و زمان ایراد میگیریم که چرا ما موفق نمیشیم. حالا این 4 تا اشتباه را من میخوام براتون خیلی خلاصه تعریف بکنم. اشتباه اول گوش ندادن به همدیگه است و مجادله کردن به جای گفتگو کردن. اونجایی که پسرک وارد خونه میشه بدون گفتگو با خواهرش، فقط میخواد خواسته فوری خودش رو بهش دست پیدا بکنه. خواهرش هم فقط تأکید میکنه که پرتقال مال اونه، اون اول برداشته پس حق با اون. هیچ گفتگویی در کار نیست. اشتباه دوم پیش‌فرض‌ها درباره اهداف و برنامه دیگران. اونجایی که پسرک فکر میکنه حتما کسی که پرتقال دستشه میخواد پرتقال رو بخوره، اصلا به ذهنش خطور نمیکنه که کسی که پرتقال دستشه ممکنه پوست پرتقال رو بخواد، ممکنه مغز پرتقال رو نخواد. اشتباه سوم اینه که همه بازی ها رو برد و باخت میبینیم، یا بازی با حاصل جمع 0. اونجایی که پسرک و خواهرش بدون اینکه با هم گفتگو بکنن، فقط بر اساس پیش‌فرضاشون با هم دعوا میکنن، پرتقال از دست هم میکشن. نتیجهش چی میشه؟ نتیجهش اینه که پرتقال از بین میره، هیچ کدومشون به هدفشون نمیرسن. یعنی در حالی که خواهره میتونست پرتقال رو قشنگ پوست بکنه، پوستشو برداره برای خودش حلال کنه، برادرم میتونست این پرتقال پوستکنده حاضر و آماده رو چیکار بکنه؟ نوش جون کنه. یعنی میتونست این بازی اگر درست انجام میشد، برادره به جای اینکه 100% به پرتقالش برسه به 105% برسه، تازه پوست کندنش هم یکی دیگه واسش انجام بده. اشتباه چهارم پیشگویی هایی که خودشون باعث تحقق خودشون میشن. اصطلاحاً بهش میگن پیشگویی خودکام بخش، یا به انگلیسی بهش میگن self fulfilling prophecy. اونجایی که کارخونه دار یه پیشگویی میکنه ولی با پیشگوییش هم اشتباهه، احتمال داره حتی اون خبری که بهش رسیده یکی از رقیباش بهش داده باشه، یعنی کارخونه رقیبش خبر رو داده باشه دست این فرد که اون فرد این خبر رو بیاد بهش بده، ولی چون این بر اساس اون پیش ذهن خودش یه پیشگویی کرده، پیشگوییش هم اشتباه بوده، جوری عمل میکنه که همون پیشگویی محقق میشه.
این 4 تا اشتباه رو توی 2 تا داستان غیر واقعی اون پسر بچه و اون سهامدار خیلی فانتزی به نظر شما میرسه، ولی من به شما عرض میکنم که اگه بریم تو دنیای واقعی خواهیم دید که این 4 تا اشتباه میتونن فاجعه ایجاد بکنن. یه مقداری من میخوام حالا این فاجعه ها رو بگم. اشتباه اول، مجادله به جای مذاکره. من نزدیک 40 سال عمرم رو توی سازمان‌های بین‌المللی و مذاکره‌های چند جانبه گذروندم. حتی توی محیطی که همه شما فکر میکنین محیط خیلی متمدنانه‌ایه، همه ما فکر میکنیم محیط خیلی متمدنانه‌ایه به اسم سازمان ملل متحد. همه فکر میکنیم سازمان ملل متحد جای گفتگوه، همه با هم گفتگو میکنن، به نتیجه میرسن، ولی واقعیت اینه که ما تو سازمان ملل متحد هم با هم گفتگو نمیکنیم، مجادله میکنیم. من گوش نمیکنم که بفهمم مشکل طرف مقابل چیه، بلکه تلاش میکنم از اون لحظه‌ای که اون شروع میکنه به صحبت کردن من فقط گوش میکنم ببینم کجای حرفاش تناقض داره، اون تناقضا رو یادداشت میکنم برای اینکه بتونم در جواب چیکار کنم، حال طرف رو بگیرم. اصلا کل گوش کردنی که ما انجام میدیم تو سازمان بین‌المللی برای اینه که خودمون رو آماده کنیم برای جواب دادن. لذا وقتی که اون نکته قشنگ رو برای جواب پیدا میکنیم دیگه هیچی گوش نمیکنیم، فقط روی جوابمون فکر میکنیم. معمولا ما وقتی به جای گوش کردن صحبت میکنیم این اشتباه رو زیاد تکرار میکنیم. اشتباه دوم، اتکای بیش از حد به پیش‌فرضامون. همه ما هر جوری بخوایم فکر کنیم همه ما بر اساس پیش‌فرض‌هامون قضاوت و عمل میکنیم، نه بر اساس واقعیات. برای خود ما پیش‌فرض‌هامون خیلی درستن، حتی ممکنه بگیم بدیهی ان این پیش‌فرض. این پیش‌فرض رو کی میگه این پیش‌فرض قابل سوال کردنه؟ یعنی الان پسرک رو نگاه کنین، اون پسرک حتی میتونه تصور بکنه که خواهرش پرتقال رو واسه خوردن نمیخواد، پرتقال رو واسه پوستش میخواد. این پیش‌فرض که پرتقال برای خوردنه اصلا قابل خدشه نیست، بدیهیه، بنابراین باید بر اساس اون پیش‌فرض عمل بکنیم. حالا اینو بیاریم تو عالم سیاست. خیلی‌ها تو دنیا، یعنی اکثریت تو دنیا، حتی نمیتونستن تصور بکنن که ایران اگر میره دنبال انرژی هسته‌ای، اگه تهدیدش میکنن که ما تو رو تحریم میکنیم، کماکان هم انرژی هسته‌ایشو حفظ میکنه، این نیست که حتما میخواد بمب بسازه. چون همه فکر میکنن تنها یک کشوری حاضر فشار رو تحمل کنه که از این انرژی هسته‌ای بخواد یه بمبی تولید بکنه. حالا اگه شما این فشار رو تحمل کردین به خاطر اینکه میخواین حیثیتتون رو حفظ بکنین، به خاطر اینکه میخواین عزتتون رو حفظ کنین، به خاطر اینکه میخواین غرور ملیتون رو حفظ بکنین، هیچ کس نمیتونه باور بکنه که این پیش‌فرضش غلطه که انرژی هسته‌ای رو یکی برای بمب نمیخواد. اشتباه سوم، همه روابط رو در برد و باخت و حاصل جمع صفر دیدن. توی دنیای امروز ما بازی با حاصل جمع صفر نداریم. پرتقاله میفته زمین نابود میشه. یا حاصل جمع یه رابطه یا یه اقدام یا یه کنش به اصطلاح مثبت یا منفی، نمیتونه حاصل جمع صفر باشه. حتی تو جنگ که شاید حد نهایت تصور ما از یک بازی برد و باخته یا بازی با حاصل جمع صفره، هر دو طرف بازندن، هر دو طرف افرادشون رو از دست میدن، هر دو طرف هزینه میکنن، فقط یکی کمتر یکی بیشتر. یعنی یکی باختش کمتره یکی باختش بیشتره. ما فکر میکنیم اونی که باختش کمتره برده. شما آمریکا رو نگاه کنین، 7 تریلیون دلار آورده تو منطقه ما هزینه کرده، به خیال خودش عراق رو آزاد کرده، افغانستان رو آزاد کرده، همه این کارا رو کرده، اما منطقه ما امروز آرامتر نیست، آمریکا ما آرامتر نیست. یعنی همه توی این بازی که با فکر حاصل جمع صفر شروع شده ضرر کردن. اکثر سیاستمدارای دنیا هنوز بر اساس حاصل جمع صفر عمل میکنن، هنوز برد طرف مقابل و باخت خودشون میبینن. همین جوریه که دنیا رو برای همه سیاه کردن. تو قضیه هسته‌ای ایران نگاه بکنید.
آمریکایی‌ها گفتن ایران نمیتونه یه دونه سانتریفیوژ هم داشته باشه. ما چی گفتیم؟ ما گفتیم ما که این سانتریفیوژها رو واسه بمب نمیخوایم، واسه انرژی میخوایم سوخت واسه بوشهر درست کنیم، سوخت واسه عراق درست کنیم. لذا ما باید روی برنامه‌مون بایستیم. حالا شما نگاه بکنید از سال 81 تا 92، یعنی از وقتی که این دعوا شروع شد تا وقتی که مذاکرات شروع شد، تعداد سانتریفیوژهای ما، آمریکایی‌ها میگفتن 0 سانتریفیوژ. اون وقت ما به 500 تا سانتریفیوژ راضی بودیم. از 200 تا سانتریفیوژ رسید به 20,000 تا سانتریفیوژ. یعنی آمریکایی‌ها با بازی حاصل جمع صفرشون به چی رسیدن؟ به 19,800 سانتریفیوژ ضرر کردن. ما چی شدیم؟ ما ایستادگی کردیم، تونستیم به حقمون هم برسیم، اما از اقتصادی که 7% رشد داشت به اقتصادی که منهای 7% رشد داشت رسیدیم. یعنی در این بازی هر دو طرف ضرر کردن. حالا ممکنه ضرر یکی کمتر، ضرر یکی بیشتر. لذا پیشفرض غلط، عدم گفتگو، اعتقاد به بازی برد و باخت، حاصل جمع منفی و باخت همه. حالا بیایم تو محیط خانه. این بدیهیه که تا موقعی که خشونت خانگی برطرف نشده هیچ مردی احساس امنیت نمیکنه. کدوم مردی احساس امنیت میکنه وقتی که مجبور با زنش اینگونه برخورد بکنه؟ یا احساس میکنه احساس امنیت زن و مرد تنها در سایه امنیت شریک زندگیش محقق میشه. بازی در خانواده بازی برد و باخت نیست. مگه میشه یه جامعه به طور سیستماتیک کودک کار درست کنه که یه گروهی منتفع بشن ولی اون جامعه بتونه روی خوش به خودش ببینه؟ اینا سوالاییه که ما تو زندگی شخصیمون هم میتونیم مطرح بکنیم. بیایم تو احزاب، بیایم تو جناح‌ها. اگر احزاب ما احساس بکنن که پیروزی یک جناح دستاورد یک جناح یعنی شکست اونا، حالا ممکنه این دستاورد به نفع کشور باشه، ممکنه این دستاورد به نفع همه جامعه باشه، ولی تا اون رو به خاک سیاه نشونیم راحت نمیشیم. چون حواسمون نیست که اگه جناح مقابل ببازه کشور میبازه، در نتیجهش ما میبازیم. اگه جناح مقابل ببره کشور میبره، در نتیجهش ما و بچه هامون در یک دنیای بهتری زندگی میکنیم. چون به این توجه نمی کنیم، برد طرف مقابل و باخت خودمون میبینیم، تلاش میکنیم که برد طرف مقابل رو هم نابود کنیم. اشتباه چهارم ما پیشگویی‌های خودکام بخشه. اگه یه پدری مدام پیشبینی کنه که پسرش سیگاری شده، خب چی کار میکنه؟ هی به پسرش میگه پسرم نری سیگار بکشی ها، پسرم سیگار این ایرادو داره ها. این پسر رو نابود میکنه، اعصابش رو خورد میکنه. احتمالاً پسرم میگه حتما یه فایده‌ای داشته دیگه، میره همون سیگاره رو میکشه، یه نخ سیگار میخره میکشه. پسره رو ما خودمون با دست خودمون هلش دادیم در این صحنه خطرناک. این کارو خیلی از ماها با بچه‌هامون میکنیم. یعنی یه پیشبینی میکنیم، بچه رو هل میدیم توی همون پیشبینی که داشتیم میکردیم. حالا بیایم توی تفاهم بین المللی. وقتی توی تفاهم بین المللی هر دو طرف معتقدن که طرف مقابل خلف وعده میکنه، به گونه‌ای رفتار میکنن که بی‌اعتمادی طرف مقابل رو زیاد میکنن، نهایتاً احتمالاً هر دو طرف هم خلف وعده خواهند کرد، چون به هم بی‌اعتماد شدن، خلف وعده خواهد شد. یا وقتی چند رو بعد برجام یه مقام بالای نظامی ما میاد میگه کدوم آدم عاقلی میاد در ایران سرمایه گذاری کنه؟ چی میشه نتیجهش؟ یه خارجی که گوش میکنه میگه اینا خودشون میگن آدم عاقل نمیاد تو کشورشون سرمایه گذاری کنه، ما بیایم سرمایه گذاری کنیم. مثل سهامدار اصلی کارخونه که میگن سهامدار اصلی داره سهامشو میفروشه، چرا من برم سهام این کارخونه رو بخرم؟ نتیجهش چی میشه؟ نتیجهش این میشه که هیچ کس نمیاد سرمایه گذاری کنه. بعد اون حضرت آقا میاد میگه ببینین من درست میگفتم، ببینین شما نمیفهمیدین، ببینین سر کارتون گذاشته بودن. پیشگویی‌های خودکام بخش ایراد اصلی این روابطه. من یه دیپلماتم و هیچ حوزه‌ای هم به اندازه سیاست خارجی مناقشه برانگیز نیست. میدونم که وقتی تو جو کنونی حرف میزنم در خوشبینانه ترین حالت ممکن 50%
پیش ذهن مخالف منو دارن و به حرفام اصلا گوش نمیکنن. مخصوصا امروز که تو کشور ما ماشاءالله همه دکترای روابط بین الملل دارن. لذا بر اساس اشتباه دوم کسی به حرفای کسی هم گوش نمیکنه. اما اون چه که من خدمت شما عرض کردم یه ایده سیاسی نیست. اینکه هیچ رابطه‌ای، چه دو نفر و چه چند کشور، طعم آرامش رو نخواهد چشید مگر اینکه از این 4 اشتباه با خود باوری و با فکر و خود انتقادی بتونه اجتناب بکنه. شما ممکنه استاد باشین، ممکنه دانشجو باشین، ممکنه کاسب باشین، ممکنه مدیر باشین، کارمند باشین، همسر باشین، پدر باشین، مادر باشین، فرزند باشین، همسایه باشین. بالاخره همه ما کنشگر اجتماعی هستیم. اگه میخوایم یه رابطه موفق داشته باشیم، شاید همه ما مجبور باشیم داستان پسرکی که دلش پرتقال خواهرش رو میخواست و داستان سهامداری که نگران سهامش بود رو مثل من با آهنربا به در یخچالمون بچسبونیم. خیلی ممنونم.